تکنیکی رو که امروز با هم کار میکنیم عنوانش هست آگنی سار کریا. چهارمین ویدیو از سری ویدیوهای پاکسازی و بیداری چاکرای ناف در پلیلیست کندالینی 1403 هست. عزیزانی که ویدیوهای قبلی رو ندیدن باید به استحضار برسونم. عزیزان، تمرینات بیداری کندالینی نیاز به دیسیپلین داره، نیاز به نظم و جدیت داره. اگر تمرین های قبلی رو انجام ندادید شاید این تمرین براتون بیهوده باشه. پس از شما عزیزان میخوام که به ترتیب ویدیوها رو در پلیلیست کندالینی 1403 به ترتیب نگاه کنید و تمرینات رو با نظم و جدیت انجام بدید تا بتونید در طی یک مدت مشخصی ازشون ثمره بگیرید، نتیجه بگیرید. به خصوص در هر چاکرایی که شروع میکنیم اولین تمرین عنوانش هست کشف چاکرا. مثلا برای همین چاکرای ناف اولین ویدئویی که خدمتتون ارائه کردم عنوانش بود کشف چاکرای ناف. یک تکنیک بسیار ساده، یک تمرین بسیار ساده است که شما انجامش میدید و بعد از اون میتونید محل اصلی چاکرا و کاشرام چاکرا رو درک کنید. دقیقاً بدونید کجاست. هر موقع در هر حالتی خواستی تمرکز کنید، با کوچکترین تمرکزی خیلی راحت میتونید رو خود چاکرا یا کاشرامش تمرکز کنید و نتیجه بهتری بگیرید. با این توضیح مختصر میرسیم به اصل تمرین آگنی سار کریا که یک تمرین ترکیبی هست. یک تمرین ترکیبی از پرانایام، تمرین تنفسی، یک تمرین فیزیکی و همچنین یک تمرین ذهنی هست. به خاطر همینه که پسوند کریا رو با خودش هم میکنه. آگنی سار کریا. برای انجام این تکنیک باید در حالت واجر آسانا بشینید. چه حالتیه؟ خیلی راحت میتونید این کلمه واجر آسانا رو گوگل کنید، در گوگل سرچ کنید و عکس ها رو ببینید. اگر بخوام یک توضیح مختصری راجبش بدم باید بگم شبیه حالتیه که مسلمونا در هنگام نماز به خودشون میگیرن. هنگامی که نمازخونا دارن حالت تشهد رو به خودشون میگیرن یا خوندن تشهد و سلام رو دارن به جا میارن، در اون حالت میشینن، روی دو زانو میشینن و پنجه پاهاشون زیر باسن قرار میگیره. به این حالت میگن حالت واجر آسانا. برای انجام تکنیک آگنی سارکریا باید در حالت واجر آسانا یا همون حالت الماس معروف بنشینید. و اما قبل از اینکه به اصل تکنیک بپردازیم یه توضیحات مختصری هست که باید راجع به چاکرای ناف داده بشه. عزیزان، تمام چاکراهای ما یک وظیفه مشخصی در ارتباط با پرانا دارن. قبلا یه توضیحاتی براتون دادم. میدونید که چاکرای ریشه مسئول تولید و جذب پرانا از مواد غذایی هست. فرقی هم نمیکنه این مواد غذایی منشأ گیاهی داشته باشن یا منشأ حیوانی گوشتی داشته باشن، فرقی نمیکنه. وظیفه چاکرای ریشه اینه که پرانا رو از مواد غذایی جذب کنه. وظیفه چاکرای دوم، چاکرای خاجی، اینه که پرانا رو از آب جذب کنه. میدونید که عنصر چاکرای دوم آب هست و بیش از 70% حجم بدن ما رو آب تشکیل میده. و چاکرای دوم هم در جذب پرانا بسیار مهمه. و اما چاکرای دوم علاوه بر جذب پرانا از آب یکی از مصرف کننده های عمده پرانا هم هست. چرا که ریشه در لذت های ما داره. فرقی نمیکنه چه لذتی باشه، لذت از خوردن باشه، لذت از صحبت کردن باشه، لذت از روابط اجتماعی و عاطفی باشه،
یا لذت‌های افراطی باشه، مثل لذت از مواد و مشروب و اینجور لذت‌ها. به هر حال چاکرای دوم ریشه در لذت‌های ما داره و به خاطر همین عمده مصرف کننده پرانا در وجود ما چاکرای خاجی هست. همون چاکرایی که میتونه به راحتی کندالینی رو از خودش عبور بده و میتونه قدرت هسته‌ای رو به پرانا بده تا بتونه پرانا از مرز چاکرای ناف هم عبور کنه و به بالا صعود کنه. و اما چاکرای ناف وظیفش ذخیره و توزیع پرانا هست. پرانایی که از مواد غذایی در چاکرای ریشه جذب میشه، از آب در چاکرای دوم چاکرای خاجی جذب میشه، میاد در چاکرای ناف ذخیره میشه و به موقع به بقیه چاکرا توزیع میشه. حتی مصرف خود پرانا در چاکرای ریشه و چاکرای خاجی رو چاکرای ناف به عهده داره. توزیع کننده اصلی پرانا در وجود ما چاکرای ناف هست و اگر خللی در کار چاکرای ناف ایجاد بشه باعث میشه که ذخیره سازی با مشکل روبرو بشه و در عمده مواقع به خاطر کمکاری چاکرای ناف پرانا در چاکرای ناف بیش از حد ذخیره میشه و به پرانای غیر خالص تبدیل میشه. همون لایه‌های چربی که در ناحیه شکم میبینید پرانای ناخالصیه که به خاطر کمکاری چاکرای ناف ایجاد میشه. و اما چاکرای قلب ما وظیفه جذب پرانا از هوا رو به عهده داره. آره عزیزان، از هوا هم میشه پرانا گرفت، به خصوص اگر هوا تمیز باشه. هنگام تنفس میبینید که انرژی زیادی در بدن شما جریان پیدا میکنه. این همون پراناییه که در چاکرای قلب داره جذب بدن میشه. و اما چاکرای گلوی ما وظیفه تصفیه پرانا رو داره. چرا؟ پرانایی که باید به چشم سوم و چاکرای تاج برسه باید کاملا تصفیه بشه و خالص بشه. پرانای خالص به چاکرای چشم سوم میرسه و اما خود چشم سوم هم باز جاذب پرانا از نور هست. از نور خالص چشم سوم ما پرانا رو جذب میکنه و تمام این پراناها به چاکرای ناف میره تا در اونجا ذخیره بشه و به موقع به بقیه چاکراها توزیع بشه. و اما عزیزان برای انجام تکنیک آگنی سارکریا باید به حالت واژر آسانا بشینید. واژر آسانا، این رو لطفاً گوگل کنید و ببینید حالت نشستنش به چه صورته. همونطور که گفتم همون حالتیه که نمازخونها در حالت تشهد و سلام به خودشون میگیرن. باید دو زانو روی زمین بشینید، کمرتون صاف باشه، دست ها رو میذارید روی زانو و آرنج ها رو قفل میکنید. با کمر صاف گردنتون رو مقداری خم میکنید. بعد شروع میکنید به انجام تکنیک. یک بار دیگه شرح میدم حالت نشستن رو. به حالت واجراسانا میشینید، دست ها روی زانوها، کمر صاف، گردن خمیده و زبونتون رو از دهنتون در میارید به این حالت. بعد شروع میکنید تنفس سریع انجام میدید. تنفس خیلی سریع به حالتی که سگها هنگام هیجان به خودشون میگیرن. این تمرین بسیار پرقدرته چون یک تمرین پرانایام یا تنفسی هستش. عزیزان هنگامی که دارید این تمرین رو انجام میدید، هنگام عمل دم باید ناف شما بیاد بالا و هنگام بازدم باید نافتون بره پایین
بچسبه به ستون فقراتتون. دارم میگم بچسبه به ستون فقرات، یک امر غیر ممکنه، ولی میخوام شدتش رو بهتون نشون بدم که با چه شدتی، با چه حدتی باید انجامش بدی. پس با حالت واژراسانا میشینید، دست ها روی زانوها، آرنج ها قفل، گردن کمی خمیده، زبونتون از دهنتون در میاد و شروع میکنید به تنفس تند، طوری که نافتون بالا پایین بره. هر بالا پایین رفتن میشه یک سیکل. باید در این تمرین 25 سیکل یا 25 دوره تنفسی رو انجام بدید. به خاطر همین میگم مدت زمان انجام این تمرین کوتاهه. پس سعی کنید این تمرین رو با تمرکز انجام بدید. یک تمرین کوتاهه که 100% میتونید خوب انجامش بدید، با کیفیت انجامش بدید. مثل تمام تمرین های دیگه، تکنیک های دیگه، باید برای این تمرین هم یه سری شرایط رو لحاظ کنید. به ویژه در هنگام انجام تمرین نباید به چیز دیگه ای فکر کنید یا به نقاط دیگه بدنتون توجه کنید. تمام توجهتون باید معطوف به چاکرای نافتون بشه. اول هنگام عمل دم باید معطوف به کاشرام چاکرای ناف بشه و هنگام بازدم باید معطوف به نقطه اصلی چاکرا که در ستون فقراته. به اون نقطه باید توجهتون معطوف بشه. این تمرین رو برای 1 ماه آینده انجام بدید. روزی حداقل 3 بار. مدت زمانش کوتاهه، پس میتونید بیشتر هم انجام بدید. عزیزان، فوق‌العاده این تمرین قدرتمنده. به ویژه برای اشخاصی که مشکل چربی دور شکم دارن، چربی ناحیه ناف دارن، میتونه این چربی رو کاهش بده. چرا؟ چون انجام این تمرین باعث تحریک عصب‌های حسی چاکرای ناف میشه. تحریک عصب‌های حسی باعث افزایش انرژی مصرفی چاکرای ناف میشه. و کجا این انرژی به دست میاد؟ نزدیکترین منطقه‌ای که وجود داره خود چربیاییه که حول این منطقه وجود دارن. پس اگر مشکل چاقی دارید، مشکل چربی‌های اشباع ناحیه ناف دارید، باز این تمرین رو میتونید بیشتر انجام بدید. و اما عزیزانی که مشکل بیماری در این منطقه دارن، مثلا عمل روبازی انجام دادن، مشکلات فوق کلنبی دارن، اشخاصی که باردار هستن یا هر گونه احتمال خطری براشون وجود داره، نباید این تمرین رو انجام بدن. مراقب سلامتیتون باشید. سپاسگزارم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر، بدرود.